شیخی ولیمه گرفت و همه طرفدارانش رو دعوت کرد غذا بخورن. غذا فراوون بود که برق یک دفعه رفت. یکی گفت تا آمدن برق همه مشغول دست زدن بشن تا مبادا کسی سفره رو هاپولی کنه. صدای کف زدن بلند بود که یک دفعه برق اومد و چشم همه به سفره افتاد که غارت شده بود و خالی بود. شیخ گفت ما که همگی دست میزدیم، نکند جنیان سفره رو غارت کردن. رئیس اجنه یک دفعه ظاهر شد و گفت شما هر یک با یک دستتان به گردنتان میزدید و با دست دیگر غذاها را در شکمتان میریختید. اون وقت تقصیرش را میاندازید گردن اجنه؟ یکی از قلدران فرزانه گفت اینان در این کار ید طولایی دارند. سالهاست که با یک دست بر سر و سینه میزنند و با دست دیگر جیب خلایق رو خالی میکنند و میگویند اجنبی برد. در 4 دهه گذشته در جمهوری اسلامی به بهانه‌های مختلف برای حذف مخالفان جنایت‌های بسیاری صورت گرفته، از جمله کشتارهای کردستان، کشتارهای دهه 60، کشته و مجروح شدن 1 میلیون نفر در جنگ ایران و عراق، قتل‌های زنجیره‌ای دهه 70، اعدام صدها تن از پیروان ادیان مختلف، سنگسار و قطع انگشت هزاران زن و مرد ایرانی به بهانه سرقت، اسیدپاشی به روی زنان به بهانه بدحجابی، بمبگذاری، ترور شخصیت‌های مختلف در خارج از کشور، از هزاران جنایتیه که جمهوری اسلامی در طی حکومت خودش انجام داده. تنها از سال 57 تا سال 1397 حداقل 26325 نفر اعدام شدند. با من همراه بشین تا نگاهی کوتاه به کارنامه جنایت‌های جمهوری اسلامی ایران داشته باشیم. اگر این برنامه مفید بود لطفاً با دوستانتون و نزدیکانتون هم به اشتراک بگذارید و امیدوارم که اونها هم از این برنامه استفاده بکنن. هرچی این برنامه‌ها بیشتر دست به دست بشه بر آگاهی مردم افزوده میشه. در بحبوحه روزهای اولیه انقلاب روحانیت برای ایجاد خشم در جامعه و همراه کردن مردم با انقلابشون سینما رکس آبادان رو به آتش کشید. در جریان این آتش سوزی که در حین نمایش فیلم گوزن‌ها اتفاق افتاد دست کم 420 نفر تا 700 نفر تو برخی از منابع هم گفته میشه که کشته شدن. این حادثه توسط 3 نفر از انقلابیون با بستن درب سینما و با آتش کشیدن خروجی و ورودی سینما رخ داد. جالبه که بدونید بزرگترین حمله تروریستی در طول تاریخ تا قبل از حملات 11 سپتامبر همین سینما رکس بوده. بعد از انقلاب واقعی سینما رکس در سایه قرار گرفت و مراسمی برای اون برگزار نشد. سینما رکس خراب شد و جای اون پاساژ ساخته شد و بنای کوچک یادبود سینما رکس هم در کوچه بنبست ته کوچه قرار گرفت. جنایت‌های دهه 60. بر اساس برخی منابع و آمارهای موجود و شهادت زندانیان سابق از سال 1360 تا 1364 نزدیک به 11,000 نفر در زندانهای مختلف اعدام و کشته شدند. در سال 67 هم به فرمان خمینی گروهی از زندانیان طی 3 ماه به جوخه‌های اعدام سپرده شدند و بیش از 4,000 نفر به بهانه‌های مختلف مثل ارتداد از دین و مشارکت در سازمان مجاهدین یا سازمان فداییان خلق یا گروه‌های چپگرا و حزب توده کشته شدند. حرکتی که در جهت تصفیه حساب‌های درونی و زهر چشم گرفتن از مخالفان نظام انجام شد. این افراد عمدتاً در ماه‌های مرداد و شهریور 67 به شکلی مخفیانه اعدام و در گورهای دست جمعی در خاوران دفن شدند. به گفته مهدی خزعلی که خودش از عوامل نظام هست، به نقل از معاون وزیر اطلاعات تا 20,000 نفر رو اعدام کردند و تعداد 4,000 نفر فقط مربوط به زندان اوین بود. جنایت‌های حکومت در انقلاب فرهنگی. انقلاب فرهنگی ایران با هدف پاکسازی استادان و دانشجویانی که از دید حکومت غرب زده به شمار می‌رفتند صورت پذیرفت. انقلاب فرهنگی هدفش اسلامی سازی دانشگاه‌های مدرن بود. بنابراین در جریان انقلاب فرهنگی صدها تن از دانشجویان به بهانه عقیده و یا فعالیت‌های سیاسی پاکسازی شدند و اجازه ادامه تحصیل نیافتند و از دانشگاه اخراج و یا اعدام شدند. صدها تن قبل از دستگیری و اعدام هم از کشور خارج شدند و مهاجرت کردند. جنایت‌های جنگ عراق و ایران 627 میلیارد دلار هزینه برای دولت ایران و 561 میلیارد دلار هزینه برای دولت عراق به همراه داشت. عراق 159 میلیارد دلار و ایران 69 میلیارد دلار برای خرید سلاح و تجهیزات هزینه کردند. همچنین هزینه بازسازی خرابی‌های ناشی از جنگ برای ایران 644 میلیارد و برای عراق
452 میلیارد دلار برآورد شد. بر همین اساس در طول این جنگ بر اساس کتاب جنگ ایران و عراق، ایران 730,000 کشته و 1,200,000 مجروح و عراق 340,000 کشته و 720,000 مجروح داده. روحانیون بی سیاست به عوض تلاش برای پایان جنگ شعارهای جنگ طلبانه سر دادند. اگر سیاست داشتن پس از فتح خرمشهر در اردیبهشت 61 صلح می‌کردند و جنگ رو ادامه نمی‌دادند و با این کار میتونستند تعداد کشته ها رو به 1/5 تلفات کنونی برسونن. جنایت قتل‌های زنجیره‌ای. به گفته برخی منابع این ترورها که به صورتی وحشیانه انجام شده بود با فتوای برخی از روحانیون بلندپایه و به دست پرسنل وزارت اطلاعات انجام شد. وزارت اطلاعات اعلامیه‌ای عوامل قتل‌ها رو شماری از پرسنل خودسر و کج‌اندیش وزارت اطلاعات اعلام کرد و در خبرگزاری‌های مختلف از حکومتی بودن این جنایات پرده برداشته شد. محمد خاتمی رئیس جمهور وقت تیمی خارج از وزارت اطلاعات و بدون حضور وزیر وقت رو مسئول رسیدگی به پرونده کرد. این تیم پس از 1 ماه تحقیق دست داشتن مقامات بلندپایه وزارت اطلاعات در قتل‌ها رو اعلام و عوامل رو دستگیر کرد. دوری نجف آبادی وزیر وقت اطلاعات بلافاصله توسط خاتمی برکنار و علی یونسی جایگزینش شد. دادگاه قتل‌های زنجیره‌ای هم پس از اون که برخی مطبوعات از حکومتی بودن قتل‌ها پرده برداشتن چند روزنامه رو توقیف کرد و خبرنگاران افشا کننده مثل اکبر گنجی رو به زندان انداخت. سعید امامی که متهم اصلی پرونده بود به طرز مشکوکی در مدت بازداشت مسموم و بعد از انتقال به بیمارستان لقمان به قتل رسید. قربانیان این قتل‌ها بیش از 80 نفر از نویسندگان، مترجمان، شاعران، کنشگران سیاسی و شهروندان و کشیشان مسیحی بودند که با روش‌های گوناگونی مثل تصادف خودرو، ضربات چاقو، تیراندازی یا تزریق پتاسیم به منظور شبیه‌سازی حمله قلبی به قتل رسیدن. جالبه بدونید که عوامل این قتل‌ها بعد از مدتی آزاد شدند و همگی همکنون در بخش‌های دیگر نظام به کار گرفته شدند. سوال اینجاست اگر این قتل‌ها کار عوامل خودسر وزارت اطلاعات بود که تحت نفوذ غرب بودند، چرا هیچ کدوم محاکمه علنی نشدند و همگی الان آزاد هستند؟ حتی سعید امامی هم که در فیلم‌هایی که از بازجوییش چند سال بعد منتشر شد، گفته بود که من فقط دستورات رو اجرا کردم. جنایت‌های سال 1378. بعد از افشای قتل‌های زنجیره‌ای دانشجویان و مردم شهرها در اعتراض به حکومت تظاهرات کردند. جمعیتی که هر روز به تعداد تظاهرات کنندگان می‌افزود باعث وحشت نظام از سرنگونی شد. در اون زمان افرادی برای زهر چشم گرفتن و ایجاد ترس در دل مردم و دانشجویان معترض در 18 تیر ماه به کوی دانشگاه رفتند و دانشجویان رو از پشت بام‌ها به پایین پرت کردند. فعالان حقوق بشر در ایران معتقدند که 7 نفر فقط در این روز کشته شدند و همچنین بعد از گذشت بیش از 20 سال از سرنوشت سعید زینالی هنوز خبری در دست نیست. جنایت‌های سال 1388. در پی سرکوب معترضان به نتایج دهمین دوره انتخابات ریاست جمهوری ایران و اعلام پیروزی دوباره محمود احمدی نژاد، تعدادی از معترضین به ویژه در روزهای 25 تا 30 خرداد و در روزهای پس از اون کشته و زخمی شدند. در حالی که آمار رسمی خبر از کشته شدن 30 تن میده، گروه‌های مدافع حقوق بشر لیست 112 نفر از کشته شده ها رو منتشر کردند. جنایت‌های 1396. تظاهرات سال 1396 ایران مجموعه اعتراضات رهبری نشده مردمی و ضد حکومتی در سراسر ایران بود که در 7 دی ماه 96 از مشهد و شهرهای بزرگ استان خراسان آغاز شد. اعتراض به گرونی، بیکاری، مشکلات سیاسی که کل نظام و رهبری رو نشونه گرفته بود. در این اعتراضات حداقل 20 نفر کشته شدند و 6 نفر از معترضین هم اعدام شدند. جنایت‌های 1398. خبرگزاری رویترز در 23 دسامبر 2019 تعداد کشته شدگان رو بر اساس دریافت آمار از 3 مقام وزارت کشور که خواستن نامشون افشا نشه حدود 1500 تن در 190 شهر اعلام کرد. سقوط هواپیمای اوکراین. این هواپیما که خیلیاتون هم در جریانش هستین در دی ماه 1398 اندکی پس از برخاستن از فرودگاه امام خمینی هدف 2 موشک قرار گرفت که به فاصله 24 ثانیه از همدیگه شلیک شدند و کمی بعد هم در نزدیکی تهران سقوط کرد و همه 176 سرنشین اون پرواز جان باختند.
مقام‌های جمهوری اسلامی در شرایط جنگی حاضر به بستن مرزهای هوایی نشدند. پس از 3 روز پنهانکاری و ارائه اطلاعات نادرست، سرانجام با فشارهای خارجی و به دنبال انتشار ویدیوهایی از اصابت موشک‌های سپاه به هواپیما، مسئولیت این حمله رو به عهده گرفتند و این جنایت رو اعتراف کردند. جنایت با ممنوع کردن ورود واکسن کرونا، جنایت‌های زیست محیطی، جنایت‌های تصادفات جاده‌ای با تولید خودروهای بی‌کیفیت. در حالی که تصادفات جاده‌ای نهمین علت مرگ و میر در جهان به شمار میره، اما در ایران بعد از بیماری قلبی و عروقی دومین عامل مرگ و میر به حساب میاد. Cool. The damage they've done. He's hiding something. I want him dead. Really? خب اینم از فیلم این هفته که پیشنهاد میکنم بعد از این برنامه حتما تماشا کنید. از اینکه با من همراه بودین سپاسگزارم. تا یه برنامه دیگه، خدا نگهدار.